با سلام، روح الله معصومی هستم و در این ویدیو با هم یاد میگیریم که چطوری روی چارت سناریوهای مختلفی را پیاده بکنیم و به عنوان یک تحلیلگر از اون سناریوها بتونیم که استفاده بکنیم. پس ویدیو را لایک کن و با ما همراه شو. به کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین عزیزان. خب عزیزان، همونطوری که گفتیم در این ویدیو میخوایم که با هم یاد بگیریم که چطوری وقتی که ما چارت آنالیز میکنیم، تحلیل میکنیم، به این سناریوهای مختلفی را در نظر بگیریم و سناریوهای مختلفی را برای خود به این طراحی بکنیم. ما به عنوان یک تحلیلگر باید بتانیم که روی چارت سناریوهای مختلفی را مد نظر بگیریم. این را همه ما و شما میدانیم که در توی بازار، روی چارت، روی همه ارزها هیچ وقت ما نمیتونیم یک سناریو داشته باشیم بگیم که مثال قیمت ما را تا فلان منطقه از فلان منطقه برمیگرده یا به سمت بالا یا به سمت پایین. یعنی ما نمیتونیم یک تحلیل تک سناریویی داشته باشیم. ما باید که سناریوهای مختلفی را برای خود در نظر بگیریم تا اینکه غافلگیر نشویم و بتونیم که موقعیت مناسبی را روی چارت پیدا بکنیم و شکار بکنیم. که وظیفه ما به عنوان یک تحلیلگر همین است که بتانیم روی چارت سناریوهای مختلفی را پیاده بکنیم. که امروز با هم یاد میگیریم که چطوری روی چارت ما سناریوهای مختلفی را بر خود پیاده بکنیم. خب عزیزان، ما روی چارت یورو دلار در تایم فریم ماهیانه هستیم. خب ما به عنوان یک تحلیلگر میم چیکار میکنیم؟ میم اول همین روند کلی را، روند بیگ پیکچر را برای خود مشخص میکنیم. پس ما نیاز داریم که بریم تایم بالا، مثلا تایم ماهیانه رو ما اینجا آمدیم انتخاب کردیم. ما فقط میخوایم که بفهمیم که روند کلی همین ارزی که میخوایم ترید بکنیم رویش چی هسته. که ما میم اینجا در تایم بالا میبینیم که ما یک روند نزولی داریم، همون رقمی که اینجا مشخص هسته. ما سقف ها و کف های پایین تر داریم تشکیل میتیم که برای ما میگه که روند فعلا نزولی هسته. و همونطور گذشته ایش هم اگر نگاه بکنیم، مثلا این قسمت ها رو ببینیم که ما سقف ها و کف های پایین تر از هم داریم و این برای ما رو میگه که روند ما نزولی هسته. خب مثال ما میخوایم که روی بازار بریم ترید انجام بدیم. البته ما اینی روند هم بررسی میکنیم، اینی قسمت هم، چون که دو تا مثال پشت سر هم روی ارز یورو هسته. ما میخوایم که همین دو تا مثال با هم دیگه بررسی بکنیم. ما از اینی قسمت که از اوایل 2014 یک روند داشتیم، با هم دیگه همین روند بررسی میکنیم. خب فرض کنیم که ما در اینی قسمت های چارت هستیم که ما آمدیم روند بزرگ نگاه کردیم تا این ماهیانه، گفتیم که روند نزولی هسته. پس ما باید که دنبال پوزیشن سل باشیم، یعنی دیدگاه کلی ما هسته. و حال ما در کجا باید سل بگیریم، چطوری بفهمیم که از کدوم منطقه ها ما میتونیم سل بگیریم. خب ما میتونیم روند قبلی خود بریم بررسی بکنیم و برای مثال ما از فیبوناچی استفاده میکنیم. میم روی همین روند یک فیبوناچی میندازیم تا آخرین کف، یعنی پایین ترین نقطه را یک فیبوناچی میندازیم. همون رقمی که ما از فیبوناچی ها یاد گرفتیم. ما یک زون وسط داریم که از 61 تا 50 را ما یک زون داریم. میتونیم کل همین زون را مشخص بکنیم و همونطور اگر بریم از لحاظ کندلی هم بررسی بکنیم، ما میبینیم که اینجا یک کندل بیس کندل داریم که میتونیم این را به عنوان یک زون در نظر بگیریم. پس ما میگیم چیکار میکنیم؟ میگیم که سناریوی اولی ما هست که روند از اینجا برد تا ناحیه 61 یا 55 یا 50 و از اینجا برگرده به سمت پایین. پس این سناریوی اولی ما هسته. و همونطور ما یک سناریوی دیگه هم داریم که این زون کار نکنه، یعنی قیمت در این زون واکنش نشان نده و اگر قیمت به از این زون عبور بکنه، میتونه سناریوی بعدی ما باشه که مثلا تا 90% یا 78% برسه. پس ما اینجا هم یک زون در نظر میگیریم و میگیم که سناریوی بعدی ما هسته که قیمت بتونه خودت تا این لول بالا بکشه. و همونطور وقتی که ما این دو سناریو رو داریم، چون که روند ما کلا نزولی هسته، ما دیگه دنبال پوزیشن های سل در این منطقه ها هستیم و ما مثلا در تایم روزانه ما اینجا منتظر هستیم که قیمت برسه در همین لول ها، در همین زون ها. ما بریم چیکار بکنیم؟ ما بریم پوزیشن مثلا سل خود باز بکنیم و ما مییم در تایم دیلی، در تایم پایینی. منظورم این نیست که مثلا ما حتما در تایم دیلی ترید بکنیم، نه. ما میتونیم مثلا تایم دیلی را به عنوان تحلیل در نظر بگیریم، مثلا این قسمت ها رو به این ترید بکنیم. کلا دیدگاه براتون میگم که ما مثلا اینجا یک زون داریم، چی رقم باید که منتظر شیم قیمت در اینجا برسه. آیا ما نمیتونیم این روند رو ترید بکنیم؟ چرا؟ ما میتونیم از تایم دیلی به عنوان تایم تحلیل استفاده بکنیم.
بریم در تایم 4 ساعته 1 ساعته اینجاها مثلا این روندها را بگیریم. خب عزیزان من چند دقیقه ویدیو را استاپ کردم چون که یک خورده سر صدا ایجاد شده بود. خب پس ما آمدیم چیکار کردیم؟ آمدیم در روند بزرگ اینجا یک محدوده را مشخص کردیم در تایم بزرگ، آمدیم در تایم کوچک و اینجا منتظر هستیم که قیمت در اینجا برسه و ما یک تاییدیه بگیریم و چیکار کنیم؟ پوزیشن سل بگیریم. چرا؟ چون که ما اینجا یک محدوده یک زون در تایم بزرگ داریم که احتمال داره قیمت را ریجکت بکنه. چرا؟ چون که اینی یک روند اصلی هسته و اینی روند میتونه که یک پول بک در این ناحیه ها باشه. پس ما منتظر پایان پول بک هستیم که بتونیم از اینجا پوزیشن بگیریم به سمت پایین. پس این میشه سناریوی ما. و همونطور اگر این زون کار نکنه فیل شوه، ما میتونیم روی سناریوی بعدی که زون بالایی بود، یعنی ناحیه 90 77، در این ناحیه ها دنبال همین تاییدیه خود باشیم. پس اینجا قیمت میاد چیکار میکنه؟ در همین محدوده ما میرسه و ما اینجا میتونیم که با هر تاییدیه وارد بازار شویم. مثلا میم در تایم پایین، در تایم روزانه ما داریم روند زیر نظر میگیریم و اینجا قیمت میاد چیکار میکنه؟ این سقف اینجا یعنی ما چنج داریم، چنج آف کارکشن داریم، یعنی تغییر روند داریم. بذارید قیمت استاپ بکنم. خب ما اینی سقف داشتیم که اینجا با اینی حرکت بیویس شده بود و اینی کف یک کف تایید شده ما بود. اینجا آمد چیکار شد؟ روند چنج شد، یعنی تغییر روند ایجاد شد. پس ما میتونستیم اینجا ای رو بفهمیم که روند میخواد از اینجا برگرده به سمت پایین. پس میامدیم چیکار میکردیم؟ مثلا از اینجا فیبو مینداختیم و اینجا هم دو تا سناریو داشتیم که میتونستیم در تایم پایین بریم. میبینیم که اینجا سناریوی اول ما فیل شده و اینجا قیمت آمده به راحتی از ناحیه 50% و 61% ما رد شده. پس زون بعدی ما میشه 78 یا 90% که این زون هسته. ما میتونیم این رو بریم در تایم مثلا 1 ساعته، یعنی بریم در یک تایم پایین تر و اینجا روی یک زون بهینه شده به این ترید خود معامله خود انجام بدیم که در نهایت میبینیم که قیمت می اینجا یک نقدینگی ایجاد میکنه و میرسه در ناحیه 70% ما و از اینجا می دوباره یک روند تغییر میده، یعنی اینجا پاکسازی میشه و ما اگر در اینجا پوزیشن نگرفته باشیم، یعنی میتونیم که دوباره همین 70% که اینجا مشخص کردیم روی اینی روند دوباره مشخص بکنیم. ببینید اینجا آمد این ناحیه پاکسازی شد، دوباره آمد روی 70% و ما میتونستیم در اینجا پوزیشن بگیریم. یعنی دو تا تاییدیه برای ما داد که اولیش بعد از اینی چنجی که اینجا انجام شد آمد روی 70% برای ما ورود داد و دومیش بعدی که اینی کف اینجا آمد پاکسازی شد آمد دوباره اینجا برای ما ورود داد و ما میتونستیم که در هر دو مرحله پوزیشن خود را تکمیل بکنیم. بذارید اونا رو پاک بکنم خلوت شوه که میبینیم قیمت آمد تقریبا در ناحیه 61% و از اینجا ریجکت شد به سمت پایین و ما آمدیم در تایم روزانه میتونستیم راحت پوزیشن خود بگیریم. مثال ما اینجا پوزیشن گرفتیم، حالی تارگت های خود، تیپی های خود در کجا بذاریم؟ مثلا اولین تیپیش اولین نزدیکترین کف و دومیش همین کف اینجا، ولی تیپی نهایی ما دیگه بستگی به خود ما داره که مثلا ما اگر اینجا انتظار داشته باشیم که این کف شکسته میشه میتونیم لیول های پایینی را برای تیپی در نظر بگیریم و همونطور اگر مثلا ما بریم اینجا اینی چنجی که اینجا اتفاق افتاده رو در نظر بگیریم میتونیم که دوباره روی همین روند فیبو بندازیم و اینجا دوباره همون سناریویی که داشتیم پیاده بکنیم. مثلا میگیم آیا قیمت از ناحیه 50% به پایین عبور میکنه یا نه؟ اگر عبور کرد 70% آیا عبور میکنه یا نه؟ اگر عبور کرد خب ما میتونیم تارگت های پایین تر را مد نظر بگیریم، ولی اگر عبور نکرد میتونیم که پوزیشن خود در اینجاها ببندیم. همون رقمی که یعنی ناحیه ما تاییدیه ورود گرفتیم برای سل، اگر اینجاها آمد تاییدیه ورود برای بای برای ما داد میتونیم که پوزیشن خود ببندیم و اگر چارت ریپلی بکنیم خب میبینیم که قیمت میاد در ناحیه 50% میرسه و اینجا یک واکنش کوچک نشان میده و دوباره شروع میکنه به ریزش. اینی قسمت ها نقدینگی داشتیم که سقف اصلی ما برای چنج اینی قسمت هست که میبینین آمد فقط نقدینگی ها رو جمع کرد و آمد به سمت پایین. پس ما اینجا تاییدیه ای نداشتیم چون که کف ما اینجا بود، سقف ما اینجا بود. اینی سقف اگر شکسته میشد ما میتونستیم بگیم که اینجا روند تغییر کرده، یا پوزیشن خود که اینجا گرفتیم میبستیم
یا اینکه اینجا باید دنبال بای میگشتیم. پس اینجا ما هیچ تاییدیه نداریم و همون خاطر پوزیشن خود میتونیم به راحتی نگه داریم. و قیمت می از ناحیه 50% ما دوباره عبور میکنه و ناحیه بعدی ما هم 70%. ما میتونیم مثلا اینجا بریم خارج شویم، یعنی پوزیشن خود حداقل 70-80% شه در این ناحیه ها ببندیم. اگر نه میتونیم که منتظر شویم که قیمت اگر تغییر روند ایجاد کرد پوزیشن خود ببندیم. پس ما به این راحتی آمدیم چیکار کردیم؟ روی اینی زون ترید انجام دادیم از دیدگاه بلند. یعنی ما آمدیم اینی روند گفتیم که یک روند ترند هسته و اینی روند یک اصلاح هسته. ما در انتهای اصلاح آمدیم به راحتی پوزیشن گرفتیم که ما ایرا میگیم تئوری سیناریو چیندن. یعنی ما اینجا دو تا زون داشتیم دیگه. یکیش که اینی زون بود که آمد کار کرد. اگر کار نمیکرد ما میتونستیم روی زونهای بالاتر فکر بکنیم. مثل اینی قسمت مثلا اینجا آمد در روی ناحیه 55% یک واکنش نشان داد ولی تغییر روند ایجاد نکرد و همونطور قیمت آمد به سمت پایین. اگر اینجا ریاکشن نشان نداد پس ما دنبال زونهای پایینتر هستیم. ولی در کل چون که اینی روند یک روند اصلاحی هسته ما انتظار داریم که در نهایت اینی کف شکسته شود. اینجا ببینین که در زون 90% قیمت آمد واکنش نشان داد. ببینین ما بر راحتی میتونستیم که از این هم استفاده بکنیم. این استاپ میکنم. آمد قیمت در ناحیه 70 تا 90% ما نفوذ کرد. روی 70% ما چنج داشتیم و همونطور آمد نقدینگی های زیر از زد. آمد یک ناحیه اکومولیشن درست کرد و در نهایت شکستان. یعنی ما میتونستیم از این دیدگاه بگیریم که قیمت اینجا چنج کرده، نقدینگی های زیر جمع کرده، اینجا اکومولیشن داره انجام میشه. پس احتمالی که یک اصلاح داشته باشیم و بازگشت قیمت داشته باشیم داریم. میتونستیم پوزیشنی که در بالا گرفته بودیم در این ناحیه بسته بکنیم که قیمت از اینجا شروع میکنه به سمت بالا رفتن. الان سناریوی بعدی من چی هسته؟ اگر ما روی اینی روند بریم فیبوناچی رسم بکنیم ببینیم که می تا ناحیه 90% و از اینجا ما اینجا دوباره میتونیم که همو پروسه را چک بکنیم و دوباره اینجا با تاییدیه هایی که همو مدل تاییدیه هایی که ما در اینجا گرفتیم در این ناحیه بگیریم و دوباره وارد پوزیشن شویم. اگر اینکه مثلا ما انتظار داشتیم که کف شکسته شوه پس استاپ ما در پشت همین زون هسته و ما استاپ خود اصلا ور نداشتیم و یه قیمت آمده اینجا دوباره یک فرصت دوباره داده. برای چی؟ برای که کسایی که اینجا دیدگاه سل داره بتونه که دوباره وارد بازار شود. یعنی بازار برای ما فرصت های معاملاتی بسیار زیادی ایجاد میکنه و شرط این که ما دیدگاه داشته باشیم. یعنی بتونیم سناریوهای مختلفی را برای خود طراحی بکنیم. که میبینیم قیمت دوباره می در همین ناحیه بر میگرده از 90% زون و می دوباره اینجا دفعه بعدی زون شکسته میشه و قیمت به سمت پایین عبور میکنه. پس سناریو چیندن برای ما به شدت اهمیت داره و ما به عنوان یک تحلیلگر باید که بتانیم سناریوهای مختلفی را برای خود تنظیم بکنیم. خب پس اگر یک خلاصه براتون بگم ما آمدیم در تایم بالا، تایم هفتگی، تایم ماهیانه ببخشین آمدیم چیکار کردیم؟ گفتیم که ما اینجا دو تا سناریو داریم. بذارید فیبوناچی ها رو پاک بکنم که چارتمان خلوت شوه. خب ما اینجا یک روند نزولی داشتیم که انتظار یک اصلاح قیمت داشتیم. یعنی قیمت برگرده یک اصلاح برای ما انجام بده که ما بتانیم در پایان اصلاح وارد بازار شویم. اینجا آمدیم چیکار کردیم؟ روی از این موج یک فیبو انداختیم. گفتیم که انتظار داریم تا ناحیه وسط همین فیبو یعنی 50 تا 61% برگرده و ما یک زون اینجا داریم. یک زون دیگه هم روی 90% که مثلا اینی کندل میتونستیم به عنوان زون در نظر بگیریم. یعنی ما انتظار داشتیم که قیمت یا برگرده در اینجا از اینجا برای ما پوزیشن بده یا اینکه برگرده در اینجا و اینجا برای ما پوزیشن بده. یعنی ما دو تا سناریوی نزولی داشتیم و برای ترید کردن و تاییدیه گرفتن هم رفتیم در تایم روزانه و اینجا آمدیم با تغییر روند بذارید بریم در تایم روزانه و اینجا روی همین زون وقتی که قیمت در همین زون ما در همین لول مهم ما رسید چیکار کردیم؟ آمدیم با تاییدیه ای که اینجا تغییر روند داشتیم آمدیم پوزیشن گرفتیم روی 70% و تانستیم که این پوزیشن و همین موقعیت معاملاتی رو شکار بکنیم. اینجا هم گفتیم که دو تا موقعیت معاملاتی یعنی دو تا ورود برای ما داد.
اولیش روی 70% اینی چنج آف کارکشن برای ما داد و همونطور دومیش هم که اینی کف مهم اینجا آمد چیکار شد، پاکسازی شد. روی هزی هم ما تانستیم که پوزیشن بعدی خود بگیریم و برای مدیریتش هم گفتیم که ما میم از اینی روند استفاده میکنیم. اگر روند بیگ پیکچر خود در نظر بگیریم برمیگردیم در تایم ماهیانه و اینجا برای همین پوزیشن خود ما این تارگت مشخص میکنیم. مثلا اینجا میم از فیبوناچی 3 نقطه‌ای میتونیم استفاده بکنیم. میگیم که از اینجا تا اینجا ریخته و اینجا وقتی که برگشته تا 50% و 60% میتونیم یعنی تارگت ها رو مشخص بکنیم. مثلا 78%، 100%، اینا دیگه تارگت های ما هسته. یا اینکه اینجا وارد شدیم میتونیم از کف قبلی استفاده بکنیم. مثلا اینجا تارگت ما میشد یعنی کف و همونطوری که میبینیم قیمت می راحت به تارگت اول ما میرسه و بعدش میاد در تارگت دوم ما میرسه و این مدیریت پوزیشن اینا مربوط به تحلیلگر نمیشه. یعنی کار تحلیلگر چی هسته؟ ما به عنوان تحلیلگر فقط میتونیم چیکار بکنیم؟ بریم سناریوهای مختلفی را بررسی بکنیم. مثلا سناریوهای مختلفی را بچینیم که مهارت تحلیلگری و مهارت تریدری کاملا دو تا مهارت مختلف هسته، یعنی متفاوت هسته که ما به عنوان یک تحلیلگر کار ما اینمی هسته. مثلا این ناحیه را ما میگیم که اینجا یک کف بوده که شکسته شده. بذارید همین رو مشخص بکنم. یک کفی داشتیم که اینجا شکسته شده. پس حالا قیمت میتونه که تا این سقفی که اینجا ایجاد کرده یعنی برگرده و ما میتونیم اینجا بریم زونهایی را برای خود مشخص بکنیم. مثلا اینجا بریم یک سناریویی برای خود بچینیم. از فیبوناچی از هر چیزی میتونیم که استفاده بکنیم. مثلا برای از این مییم چیکار میکنیم؟ مثلا میگیم که ناحیه 60% این اینجا یک کندل بیس داریم، ناحیه 90% یا 80% که کلش اینی یک اوردر بلاک هسته که راجع به اوردر بلاک ها و اینا انشالله که در دوره پیشرفته صحبت میکنیم و میتونیم که هر جایی را به عنوان یک زون در نظر بگیریم یا کل همین اوردر بلاک بگیریم و بریم در تایم پوینتر چیکار کنیم؟ بهینه سازی بکنیم. الان ما اینجا دو تا سناریو بیشتر نداریم. قیمت ما نزولی هسته. قیمت میتونه چیکار بکنه؟ اولین سناریوی ما هسته که قیمت بیا از ناحیه 50% 60% از اینجا واکنش بده و به سمت پایین بریزه. و سناریوی بعدی ما چه هسته؟ از این ناحیه عبور بکنه بیا از ناحیه 90% از اینجا به سمت پایین بریزه. و ما میتونیم بریم در تایم پایین، مثلا تایم تریگر خود و بشینیم چیکار کنیم؟ همین ناحیه رو زیر نظر بگیریم. قیمت از اینجا داره میاد به سمت بالا و ما مییم چیکار میکنیم؟ اینجا را زیر نظر میگیریم. تغییر روندی بود، هر چیزی بود، ما میتونیم که روی از اون معامله بکنیم که انشالله در آینده ما مباحث الگوها را با هم دیگه یاد میگیریم که ما اینجا یک الگوی تریپوش داریم که خیلی الگوی واقعا الگوی قوی هسته. همونطوری که میبینید قیمت میاد چیکار میشه؟ در ناحیه در همون زونی که ما اینجا مشخص کردیم که لول 61% فیبوناچی هسته و در اینجا واکنش میده. ما در همین ناحیه که رسید میتونستیم بریم در تایم پوینتر که همین رو ما خودم تریدم کردم. بریم در تایم 1 ساعته براتون نشان بدم که ما اینجا به چی دلیل ترید کردیم. اینجا اینی زونی بود که ما در تایم بزرگ مشخص کردیم. قیمت وقتی که آمد در این زون رسید ما آمدیم چیکار کردیم؟ آمدیم تایم پایین این ناحیه را مشخص کردیم. میبینین تایم 1 ساعته ما دقیقاً روی تایم 1 ساعته همین پوزیشن گرفتم که ما اینجا یک سقفی داشتیم که این سقف با اینی حرکت شکسته شد که کفش میشد اینجا و اینی سقف با اینی حرکت شکسته شد که که سقف ما آپدیت میشد، اینی قیمت میشد و کف ما هم همچنان همین کف بود دیگه، تفاوت آنچنانی نداشته اینجا. و اینجا قیمت آمد چیکار کرد؟ آمد بر راحتی اینجا شکست انجام شد. حالا ما میتونیم مثلا این را هم در نظر بگیریم. هر کدومش که در نظر بگیریم ما میگیم که اینجا روند ما تغییر کرده، یعنی چنج اتفاق افتاده. و همونطور ما در این قسمت اوردر بلاک داشتیم که این قسمت پاکسازی لیکویدیتی کرده بود. ببینین بعضی نکات خیلی ریز هستن در این جاها باید که مد نظر بگیریم. ما چرا اینی رسیو لیکویدیتی در نظر نمیگیریم؟ ببینین این پاکسازی هسته. ای آمده اینی ناحیه رو پاکسازی کرده
که در حرکت بعدی بتونه بشکنه. ولی اینی کندل سویب لیکویدیتی هسته. تفاوت پاکسازی و سویب لیکویدیتی در چی هسته؟ وقتی که پاکسازی انجام میشه قیمت حرکت آنچنانی انجام نمیده. وقتی که سویب لیکویدیتی انجام میشه، مثلا اینجا آمد اینی قسمت سویب لیکویدیتی کرد، با اینی کندل حرکت خیلی سریع انجام میشه. یعنی یک حرکت پرقدرت داریم ما و این یک اوردر بلاک بسیار بسیار قوی بود که انشالله در دوره پیشرفته ما این مباحث کامل یاد میگیریم و راجع به اوردر بلاک ها و راجع به چیزا کامل با هم دیگه صحبت میکنیم. و نقطه ورود ما هم اینمی اوردر بلاک بود، یعنی در کف اینی کندل، و استاپ هم ما میتونیم که هم پشت همین نقطه‌ای که سویپ شده بگذاریم، همین که در سقف بگذاریم. این تفاوت نمیکنه که ما خودم استاپ در این قسمت گذاشته بودم و این یک پوزیشن بسیار بسیار عالی برای ما بود که برای تارگت گذاریش هم ما میتونیم بریم در تایم های بالاتر از این کف ها و از این نقاط مهم بریم استفاده بکنیم. مثلا یک تارگت ما میتونست که این نقطه باشه، یک تارگت دوی ما مثلا این نقطه باشه، تارگت سه ما میتونست اینجا باشه و تارگت 4 ما اینی کف ماهیانه ای که ما گفتیم که اینی یک اصلاح هسته، اصلاح اینی حرکت هسته. یعنی ما دیدگاه اصلی را ما از اینی حرکت گرفتیم. گفتیم قیمت از اینجا برگرده در ناحیه 61% و از اینجا به سمت پایین حرکت بکنه. پس ما میتونیم تارگت های بلند مدت هم برای از این پوزیشن خود داشته باشیم که ما میتونیم تارگت های اصلی خود در اینجاها داشته باشیم یا حتی کف های پایین تر در نظر بگیریم. ولی در این کف ها در اینجاها ما میتونیم که پارشال خارج بکنیم، یعنی باید پارشال خارج بکنیم. مثلا در اینجا میرسه ما باید که 30-40% پوزیشن خود ببندیم. در اینجا میرسه حداقل 20% 50% پوزیشن باقی مانده خود ببندیم و همونطور کم کم پوزیشن خود خارج بکنیم و تقریبا مثلا 20% 30% پوزیشن خود نگه داریم برای تارگت های بلند مدت. یک معامله ریسک فری میشه، یک معامله که برای ما هیچ هزینه ای نداره. اگر قیمت در اینجا رسید ما یک سود عالی را از بازار میگیریم، ولی اگر نرسید از اینجا برگشت به سمت بالا ما هیچ ریسکی نداریم، هیچ ضرری برای ما نداره. که این چیزا مدیریت پوزیشن اینا مهارت یک تریدر هسته که ما در دوره مقدماتی سعی میکنیم که شما را با مهارت تحلیلگری آشنا بکنیم، نه تریدری. که بحث های تریدری را ما در دوره پیشرفته کامل ماریم اصلا راجبی صحبت میکنیم که ما چطوری یک تریدر شیم. که در کل هدف ما از دوره مقدماتی این هسته که شما تبدیل به یک تحلیلگر شوین، یعنی بتونین که چارت آنالیز بکنین، نقاط مهم پیدا بکنین. طبق چیزایی که تا حال را ما یاد گرفتیم باید که شما بتونین این کارا را انجام بدین. مثلا یک ناحیه مهم را مشخص بکنین، مثلا نقدینگی ها، تمام گپا رو باید مشخص بتونین، روندهای کلی را باید بتونین مشخص بکنین، اصلاح ها را باید بتونین تشخیص بدین. اینا را باید که شما یاد گرفته باشین، یعنی شما باید که در این مهارت رسیده باشین که بتونین چارت تحلیل بکنین. که همه موضوع سناریو چیندن آخرین بحث ما از دوره مقدماتی هسته. ما از دوره مقدماتی رو یاد گرفتیم که چطوری تحلیل بکنیم، تبدیل شویم به یک تحلیلگر و در دوره پیشرفته ماریم تبدیل میشیم به چی؟ به یک تریدر. خب عزیزان در کل ما هدفم از این ویدیو این بود که شما یاد بگیرین که چطوری روی چارت سناریوهای مختلفی را برای خود پیاده سازی بکنین. همونطوری که در یک ویدیو ما آمدم مثلا قیمت بیت کوین برای شما چیکار کردم تحلیل کردم. همون ویدیو را اگر نگاه بکنین ما اونجا چند تا سناریو آمدیم طراحی کردیم. که همین مهارت تحلیلگری مهارت سخت نیست، مهارت آنچنانی نیست. یعنی شما همین دوره مقدماتی ما رو بگذرانین شما تبدیل میشین به یک تحلیلگر. ولی از تحلیلگری کردن مهمتر تریدری هسته که مهارت هایی که یک تریدر باید یاد داشته باشه از مدیریت پوزیشن بگیر که مثلا این پوزیشن ما چه رقم مدیریت بکنم، در کجا خارج شوم کجا وارد شوم که اینجا بررسی کردیم و مهارت مدیریت سرمایه، مهارت مدیریت احساسات که انشالله در دوره پیشرفته اینا را کامل با هم دیگه یاد میگیریم. که متاسفانه این موضوع در زبان فارسی من که پیدا نکردم. اگر پیدا کردین شما حتما لینکش یا همو مبحثش برای ما هم ارسال بکنین که ما هم بتونیم استفاده بکنیم. همین موضوع سناریو چیندن که من در زبان فارسی همین حتی مدیریت سرمایه را یک چیزی درست حسابی ازش ندیدم. یعنی خیلی از اساتید آمده درس داده همین موضوع مدیریت پوزیشن میان به عنوان مدیریت سرمایه درس میده که اصلا مدیریت سرمایه و مدیریت پوزیشن کامل متفاوت است. مثلا ما اینجا پوزیشن گرفتیم کجا پارشال خارج کنیم، کجا
تیپی خود کجا بذاریم، چند درصد وارد پوزیشن بکنیم، ریسک ریوارد خودش چطوری مشخص بکنیم، اینا مربوط میشه به مدیریت پوزیشن، اصلا مربوط مدیریت سرمایه نمیشه که متاسفانه خیلی از اساتید میان اینا رو به عنوان مدیریت سرمایه آموزش میدن. مدیریت سرمایه ای هست که ما بتونیم پول خودم منیج بکنیم. مثلا ما $10,000 سرمایه دارم، یعنی همین سوال برین از هر استادی که میشناسین بپرسین. مثلا من که $10,000 سرمایه دارم چقدر باید ریسک بکنم؟ یعنی ریسک خود 2% بگیرم، 0.5% بگیرم، 10% بگیرم، کی ریسک خود کم بکنم، کی ریسک خود زیاد بکنم. ببینیم که جوابشون چی هسته. اصلا هیچ جوابی برای اینا نداره. این که چرا جواب نداره رو من نمیدونم چرا جواب نداره. ولی خیلی از اساتید میگه که شما باید 0.5% زیاد ریسک نکنین، شما 1% باید زیاد ریسک نکنین. یعنی من با $10,000 سرمایه همیشه بیم با 0.5% ریسک بکنم، یا که مثلا با $100 سرمایه ما بایم همیشه 0.5% ریسک بکنم. اصلا یک چیز غیر منطقی است که ما میم یک موضوع مدیریت سرمایه رو براتون یاد میتیم که شما میتونین با بررسی ترید های خودتان، با ژورنال کردن ترید های خودتان به این مشخص بکنین که ما تا چی موقعی را میتونم که مثلا ریسک خود بالا ببرم، کی ما باید ریسک خود پایین بیارم. یعنی مدیریت سرمایه همه ایشان برمیگرده به همون منیج کردن کل پولتان، نه اینکه یک پوزیشن خو ما هر رقم میتونیم مدیریت بکنیم، ولی کل پول خود همون $10,000 خود چطوری مدیریت بکنیم، چطوری از خطر لیکوید شدن ما خود نجات بدیم، چطوری جلوی ضررهای پشت خود بگیریم. وقتی که ما همیشه پشت سر هم داریم ضرر میکنیم یا پشت سر هم داریم سود میکنیم، چطوری به این پوزیشن خود مدیریت بکنیم که از همون چرخه سوددهی خود بیشتر استفاده بکنیم و همونطور از چرخه ضرر بتونیم زودتر جلوگیری بکنیم. اینا برمیگرده به مدیریت سرمایه که انشالله اینا را دیگه میم جز به جز تک به تک براتون آموزش میدیم. البته یک خواهش که از شما دارم، از ما حمایت بکنین. واقعا حمایت ها خیلی خیلی کم هست. ما یک ویدیو آپلود میکنیم 100 تا ویو بیشتر نداره مثلا دیگه. این خیلی ما رو به انگیزه میکنه. ویدیو رو لایک بکنین، کامنت بذارین، نظر بگذارین و ویدیو رو شیر بکنین، به دوستای خود معرفی بکنین که یک جوری شود که از ما حمایت شود و ما بتونیم با انگیزه تر و پر انرژی تر براتون ویدیو درست بکنیم. خب عزیزان، امیدوار هستم که از این ویدیو لذت برده باشین. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک بزنین و این ویدیو رو به بهترین دوستایتان هم ارسال بکنین و همونطور کانال ما رو هم به دوستانتان معرفی بکنین. با تشکر که تا این لحظه همراه ما بودین. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.